इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा راستش من خیلی گرمم شده بود و من نمیتونم لباسای سنگین رو تحمل کنم. اوه باید رونمایی میگرفتم. یالا سری بیا. حتما تو هم آرزوی همچین صحنه‌ای داشتی که شال عروستو برداری. هدیه قشنگی تو گرفتی دیگه نه؟ خب حالا میتونی بیای. من آمادم. بیا دیگه. باشه. اول شالو برمیدارن بعد رونمایی رو میدن. ها یه بار دیگه. خب آماده؟ رونمایی. الو بیا اینجا. بیا اینجا. گربه میکشی؟ ها؟ چی؟ نشنیدی میگن گربه رو باید دم هجله کشت؟ اما همچین چیزی ممکن نیست. امتحانش هم نکن. خودت بازش کن. بازش کن. خودت دستم بنداز. ممنون. خواهش میکنم. قشنگه. ممنون. مبارکه. چی شد؟ ها؟
عجیبه. کجا موندی خانم؟ ایناهاش اومدم. تموم شد؟ آره، همه وسایل صبحونه حاضر شد، فقط میوه باید از سر رامون بگیریم. خب یه کاری میکنیم، اول میریم خونه حنا، بعد اونو همراه خودمون میبریم خونه رومی. باشه. بله دخترم، بعد از صبحونه داروامو خوردم. آفرین جناب صدیقی، همینطور مثل بچهای خوب مواظب سلامتیت باشه. در ضمن گوش کنید ها، لازم نیست صبحونه و اینجور چیزا برام بیارید، باشه؟ اما دخترم مامانت همه چی حاضر کرده. ما تا چند دقیقه دیگه حرکت میکنیم. خب که چی؟ خونه حنا ببرید، اینجا لازم نیست بیارید ها؟ راستش حمزه میگفت اون همچین رسوماتی رو دوست نداره، واسه همین اون گفت که خودمون دیدن شما بیاییم، پس منتظر باشید. اما دخترم اینطور دقت کنید دارم چی میگم. دومادتون اگه عصبانی بشه شما که کاری نمی کنید، من مجبورم راضیش کنم. باشه دخترم، هر چی تو بگی. خب شما کی میایین؟ تا چند ساعت دیگه میاییم. باشه فعلا. باز این دختر چی میگه؟ میگه من و حمزه دیدنتون میایم، شما لازم نیست صبحونه بیارید. اون دختر که دیوونه است، شما چرا به حرفش گوش دادین؟ میگفت حمزه بهش گفته. به هر حال تو صبحونه رو حاضر کن، باید بریم خونه حنا. قبل از اومدن اونو باید برگردیم. باشه درسته. ساعت 11 شده پسرم، اما هنوز اونا نیومدن. راستش توی راهن. از وقت صبحونه که گذشته. باشه، چند دقیقه دیگه منتظر میمونیم. من تلفنی باشون حرف زدم، اونا توی راهن. مامان تا اون موقع یه لیوان چای بدید. من میرم درست میکنم. نه خیر وایسا، این درست نیست. امروز اولین روزته. من به رکسانا میگم. من همین الان باهاشون حرف زدم، اونا توی راهن و چند دقیقه دیگه میرسن. من مانع خانوادم شدم و گفتم که لازم نیست صبحونه بیارن. کار خوبی کردی دخترم. اگه این انصافه که هم دختر خوشگلشونو به همون بدن، هم صبحونه برامون بیارن. من برای صبحونه درست میکنم. برای من؟ یعنی شما صبحونه نمیخورید؟ من برای همه صبحونه رو حاضر میکنم. آره من که خیلی گرسنم شده. من حاضر میکنم. ببین یه کاری کن، یه ظرف بزرگ املت درست کن. نونم که هست و بابا و حمزه هم چای میخورن، من و مامانم با پرتقال میخوریم. برو سر بیار. مگه در طول روز فقط صبحونه میخورید؟ داره شوخی میکنه، ما صبحونه خوردیم. من میرم برای تو و حمزه صبحونه درست کنم. دخترم از بابت تو که خیالم راحته، اما از بابت رومی هی دلم شور میزنه که کی چه دست گلی به آب میده. خودت که میدونی چه زبونی داره. مامان عزیزم، واسه که همین میگم که باید میرفتین خونشون. دخترم دلیل صبحونه بردن همینه که بریم ببینیم همه چی اونجا خوبه یا نه. حالا که حمزه من کرده بود چطور بریم؟ یعنی
یعنی هر چی اون بگه شما قبول میکنی؟ آره دخترم، رو حرف داماد نمیشه حرف زد. خب دخترم، همه چی رو حاضر کردم. آبو بذار جوش بیاد تا اونا برسن. من برم بقیه چیزا رو ببینم. راستش مدل اخلاقت اینجوریه یا نکنه دختر قلبتو شکونده؟ چی؟ یه لحظه. چی گفتی؟ آره، وقتی این قیافه خنثی‌تو میبینم اصلا نمیفهمم خوشحالی یا ناراحت. سلام. خوبم، تو چطوری؟ داداش از این که اذیتت نمی‌کنه. گوش کن، شوهر خواهرت داره میاد، اونو با احترام دعوتش کن تو. من میرم پیش بابا صدیقی. چطوری، خوشحالی؟ خیلی. این که خیلی خوبه. منم از خدا فقط خوشحالی تو رو میخوام. هرچی بیشتر خوشحال باشی بیشتر درد و حس میکنی. پسرم، رسمی این بود که ما براتون صبونه بیاریم. ما خونه حنا رفته بودیم و قرار بود بعدش خونه شما بیایم، اما رومی زنگ زد و گفت که تو من کردی. خاله چه فرقی میکنه؟ شما خونه ما بیاید یا ما خونه شما فرقی نمیکنه. چی شده؟ داداش از این نیومده؟ نه خیر پسرم، حنا با ما اومد. شما با هم حرف بزنید، من برم ببینم عمود کجا مونده. گوش کن. تو بهم گفتی خیلی خوشحالی، اما میگم یه بار از خواهرت بپرس که اونم خوشحاله یا نه. خب یعنی چه نیازی بود خونه ای به اون بزرگی بسازن؟ باید حیاتشون بزرگ میکردن. یه لحظه دخترم، تو داشتی در مورد عادت روزانشون حرف میزدی. این بحث خونه از کجا اومد؟ بابا شما ذره ای صبر نداری ها؟ داشتم منظم میگفتم. خب چی میگفتم؟ داشتی از خونه و حیات. خونه آره خونه. شما اونا دوتا اینجا نشستین؟ حمزه اولین بارشه میاد اینجا. شما دوتا نشستین اینجا حرف میزنین؟ مگه آخرین بارشه که میاد؟ دفعه بعدم میاد. شما یه خورده باهاش حرف بزنید. منم داشتم میومدم چرت و پرت این که هیچ وقت تموم نمیشه. چه حرف مهمیه که بعد از رفتن حمزه نمیتونستید بزنید؟ شما برید پایین پیش حمزه. آخه من داشتم حرف مهمی میزدم. ساکت شو. هر وقت میبینیش ور داره حرف میزنه. توی این خونه احترام ندارم، ارزشم ندارم، نه قبل از عروسی نه بعدش. وای، برم اتاقمو ببینم اینه به چیزی دست نزده باشن.
آره پسرم، توی این سن بیماری و مریضی عادیه دیگه. راستش اگه بهت بگم توی خونه بشینم مریض تر میشم. اینطوریم. آره اینم درسته عمو جون، اما این وسط استراحتم براتون مهمه. آره استراحتم میکنم، از کار بیام همش استراحت. راستش کار بزرگترین سرگرمی توی زندگیمه. خب یعنی فکراتونو کردین که از فردا برین سر کار؟ فکرامو که کردم، اما به تلاشم نیازه. حتما باید تلاش کنید. خب عمو دیگه بهم اجازه بدید، من باید. نه اصلا امکان نداره، چایی هم که نخوردی. نه خیر عمو، به این چیزا نیازی نیست، زحمت نکشید. خانوما کجای چایتون آماده نشده؟ به بهونه شما یه ذره به ما هم خدمت میشه. حنا گفت چه ساعتی برمیگرده؟ نه اون چیزی گفت و نه من پرسیدم. آخه چه نیازی یه ساعت برگشتشو بگه؟ هر وقت بخواد بیاد به عظیم زنگ میزنه، اونم میارتش. واقعا؟ پسرم خیلی بیکاره که هر وقت اون زنگ بزنه اینم بدو بره؟ تو چرا داری میخندی؟ به خاطر اینکه قبل عروسی منو نصیحت میکردی که ازدواج سنتی و برای کنار اومدن باهاش زمان میبره، اما الان دقیقاً مثل یه مادر شوهر داری رفتار میکنی. آره پسرم، این ماجرا از ازل بوده و هست و تا بعد ادامه داره. ببین عزیز، من اگه اون وقت تو رو نصیحت میکردم برای صلاح خودت بود و امروزم اگه دارم حرف میزنم خب برای صلاح خودته. و کاشف، به اطلاعتون برسونم که من مثل مادر شوهرای قدیم نمیخوام باشم. نه توبه، ما این همه جرأتو که نداریم بگیم یا اینکه اصلا اینطوری فکر کنیم. باشه من زنگ میزنم و میپرسم که کی نه بیاد. خیر نیازی نیست. اگه اون لازم ندونست بگه پس تو هم نیازی نیست بپرسی. شما چیزی فهمیدید؟ چی بگم؟ بی خیال پسرم، من یه عمره که حرفشو نفهمیدم. چاییتو بخور. رومی؟ رومی چی شده؟ همه چی خوبه؟ خب خدا رو شکر، بالاخره یکی یادش اومد منم هستم که بیاد حال دلمو بپرسه. همه مشغول اون دوماد جدیدشون حمزه هستن، همه کنار اون نشستن. خب مگه چی شده؟ رومی حمزه چیزی؟ آره اون حمزه. بهت میگم ببین چی شد. امروز صبح ساعت 10 بود منم به همین اندازه پرده رو کنار زدم. همینقدر، فقط همینقدر بود. توی چشمش یه ذره نور خورد، فریاد زد نه پرده ها رو نکش. یعنی میدونی دختر، من زهره ترک شدم که اون ور پرده چیه، کیه، نکنه جنه، بگو همچین رفتاری درسته؟ رومی خب واضح حرف بزن، چه اتفاقی افتاده؟ واضح گفتم، همین دیگه. فقط همین؟ آره. وای تو شوخی میکردی. من فکر کردم که حمزه خب حمزه اذیتم کرده، در ضمن این شوخی نیست، من جدیم. آخه کسی همچین کاری میکنه؟ بعدش هم میدونی چی کار کرد؟ بیدار نشد، تا ساعت 1 گرفت خوابید. منم تنها توی اون خونه میچرخیدم. توی اون خونه آدمم کمه، فقط 4 نفرن. داشتم میترسیدم.
تو اصلا نگران من نباش. هر وقت دلت خواست بهم زنگ نزن، این درست نیست. تو نگران نباش، من دارومو به موقع میخورم. چرا نگرانتون نباشم هان؟ لازم نیست برای من محدودیت تعیین کنید، درسته؟ من زنگ میزنم و حتی لازم باشه ساعت 2:30 شب میام در خونه رو میزنم. وای دختر، اگه از شانس خوبت یه خانواده شوهر خوب گیرت اومده پس خدا رو شکر کن، نه اینکه با حماقتت اونا رو ناراحت کنی. ببخشید، برعکس اونا خوششانسن که عروسی مثل من گیرشون اومده. اونا خدا رو شکر کنن، من چرا این کارو بکنم؟ دخترم کی داره زنگ میزنی؟ مامان، کارن همش داره زنگ میزنه. دخترم تو در مورد خانواده شوهرت بگو. خانواده شوهر اینو که شناختیم. گوش کن، این مثلا کارن داداش عظیمه نه؟ چرا اذیتش میکنی؟ برو حرف بزن. برو حرف بزن. من زود میام. ما رو احمق فرض کرده ها؟ کارن زنگ زده. الو. خوب میشه اگه توی بوق اول جوابمو بدی. حمزه چرا زنگ زدی؟ انتخاب خودمه. دلم میخواست باهات حرف بزنم. اما من نمیخوام باهات حرف بزنم. دیگه دوره دستور دادنت گذشت حنا. الان نوبت مطیع بودنته. من میگم و تو میشنوی. در ضمن میتونی خواهش و التماسم بکنی. شاید دلم بسوزه و قبول کنم. مثلا لطفاً حمزه، من الان نمیتونم حرف بزنم. امتحان کن. لطفاً حمزه. آفرین. بعدش لطفاً حمزه، من نمیتونم باهات حرف بزنم. باشه. من بعدم بهت زنگ میزنم، باشه؟ هر وقت دلم خواست. आज भी दे सदाएं पर जो जख्म दिल में छुपे बैठे कैसे इनको بیا دخترم. سلام علیکم خاله. علیک سلام. شما چطوری؟ من خوبم. این چیه؟ این هدیه رو برای رومیسا و حمزه آوردم. روز عروسی نتونستم هدیه بدم، خواستم یه هدیه خوب بهشون بدم. دخترم، تو توی جشن عروسی شرکت کردی. همین برای من خیلی با ارزش بود. با وجود این که میدونم تو آرزو داشتی که خاله، آدم به همه آرزوهاش نمیرسه. به دست آوردن چیزی با لجبازی چه فایده ای داره؟ وقتی که خوشحالی یکی دیگه توش نباشه. سلام. هر چی که اونجاست اون اینجا هم هست، درسته؟ زویا، میخواستم مطمئن بشم. این جعبه کمک‌های اولیه چرا تو دست توه؟ جایی زخمی شده؟ نه، هیچ جام زخمی نشده. فقط دارم میبرم جایی که بهش نیاز دارن. همه چی خوبه. نمیخوای چای بیاری دخترم؟ با زهر یا بدون زهر؟ زویا برو. من شوخی کردم، رفتم.
گوش کن، اون سیریش همیشگی اومده. کی؟ آلیا. اینو چرا میذاری اینجا؟ این ممکنه بهش احتیاج پیدا کنی. میدونی چیه؟ اون شیری که اومده هر لحظه ممکنه حمله کنه. فرض کن با هم دعوا کنید، اونم با عصبانیتش مشت و بکوبه تو صورتت. حالا این درسته که تو کوتاه بیای و دنبال جبه کمک‌های اولیه بگردی و مامان و بابا تو رو اینجوری ببینن؟ نه دیگه. حمزه، مشکلات اتاق تو باید تو اتاقت نگه داری. مزخرفات تموم شد؟ همچین اتفاقی نمیافته. نه خیر. این از توهمته. رومیسا هر لحظه و هر ثانیه ممکنه یه کاری بکنه. آماده باش. باش. درسته. راستی گوش کن. باز چیه؟ بیا پایین اون بدبخت و دلداری بده. بیرون. بیچاره قلبش شکسته. بیرون. باشه. راستشون. بیرون. اما بیرون. باشه درست. مدافظ. بهش فکر کنیم. بیرون. اصلا به من چی؟ نه داداش عزیزم، چیز خنده‌داری نیست. من کاملا جدیم. درسته نباید فرصت شکایت رو بهش بدی. چشم حتما. آفرین. راستش ما این حنامونو خیلی با ناز بزرگ کردیم. همیشه روی چشممون جا داشت. رومی چی شده؟ داریم حرف میزنیم دیگه. خب داشتم میگفتم نباید حتی یه ذره اذیت بشه ها؟ وگرنه من یه تماس میگیرم. یه تماس. حالا یه کاری کن، همه این حرفاشو یادداشت کن، چون بعداً قراره همه این حرفا رو تو به حمزه بگی. نیازی نیست بهش چیزی بگه. چرا؟ چون من ناز اونو قراره بکشم. اون روی چشم من جا داره. فهمیدید؟ باشه، برید ببینید آقای صدیقی نمازشون تموم شد. آقای صدیقی نمازتون تموم شد؟ تموم نشده. جواب نداد. من میرم ببینم. گوش کن. اون پیشنهاد تماس برای شما هست. اگه اون اذیتت کنه. آخه میدونی چیه؟ از اون نترس که های هوی داره. از اون بترس که سر به تو داره. فهمیدی؟ بله 100%. ماما این هنوز نرفته؟ من خودم برای شام نگهش داشتم. وای مامان، چرا اینو اذیت میکنی؟ برای شام رومیسا برمیگرده. واسه همین نگهش داشتم. اون برای رومی هدیه آورده. چکش کنین بمبی چیزی نباشه. زویا دارم بهت هشدار میدم، جلوی آلیا حرفی نمیزنی که اون ناراحت یا دلخور بشه. مامان من هیچ حرفی نمیزنم، اما سر شام نمایش برپا میشه. یه طرف آلیا، یه طرف رومیسا، اون وسط بیچاره حمزه. وای چی میشه؟ هیچ نمایشی برپا نمیشه. برو حمزه رو بیدار کن، بهش بگو بره دنبال رومی. نه اون خوابیده، منم نمیخوام ریسک کنم. زویا تو چرا به حرف من گوش نمیدی؟ برو. مامان الو. الو؟ تو خواب بودی؟ تو کی هستی؟ همسر حمزه خالد.
آها تویی؟ وای شناختی؟ میدونی چیه؟ خب دیروز عروسیمون بود و بعد از عروسی دخترها خونه شوهرشون میمونن. من واسه میگم چون شاید شما اطلاع نداری. خب حالا خودم بیام یا اینکه شما دنبالم میایید؟ نخیر من میام. تو حاضری؟ آره من از که چشمم به در منتظره. باشه من دارم میام. فعلا خداحافظ. میخواستم باهات حرف بزنم. آره حتما، اصلا لازم نیست اجازه بگیری. فقط میخواستم بگم از حرفای رومی اصلا ناراحت نشو. اون مدلش اینجوریه. هر لحظه ممکنه هرچی بگه. تو چرا فکر میکنی که من از حرفای رومی ناراحت میشم؟ در واقع من خیلی خوشحالم که با خواهر زنم همچین رابطه دوستانه‌ای دارم و واقعا از شوخیاش لذت میبرم. اما حمزه توی این مسئله یه خورده بدشانسه، چون نتونسته با تو ارتباط برقرار کنه. نه خیر، اصلا اینطور نیست. روز عروسی وقتی داشتی اون رسم انجام میدادی به نظر میرسید که تو رو به زور نگه داشتن. اخلاق من و رومی متفاوته. من نمیتونم خیلی زود خودمونی بشم. آره میدونم که نسبت به حمزه خیلی شک و شبهه داشتی، اما به نظر من اون شک و شبهه رو باید دور کنی. الان دیگه اونو ازدواج کردن و ماشاءالله رومی خیلی خوشحاله و به نظرم مهمترین چیزم همینه. سعی کن خودتو تغییر بدی. میدونی چیه؟ من واقعا متنفرم از اینکه وسایل توی اتاق پخش و پلا باشه. مگه نه تو فکر نمی کنی؟ که وسایل سر جای خودشون مرتب و منظم باشن؟ ها؟ مگه نه؟ باید سر جای خودشون باشن نه؟ ببین همیشه به حنام میگفتم وقتی میای خونه وسایل تو سر جاشون بذار، این ور اون ور پرتشون نکن چون اتاق زشت به نظر میرسه. میدونی چی میگم؟ لباساتو که در میاری توی کمد آویزونشون کن. یه چیزی که از روی زمین باشه میتونی برش داری و سر جاش بذاری. میخواستم که دورش بندازم. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ بندازش سطل آشغال. خیلی ازت خوشم میاد. این که بدون حرف زدن حرفتو میزنی. آفرین بهت. باریکلا باریکلا. حرفتو توی عملت نشون میدی.
عالیه. به هم ریختگی منو تو جمع میکنی و به هم ریختگی تو رو من. خیلی عالیه پسر. آفرین، خیلی خوب بود. راستش من این شکلاتو توی یخچال میذارم، وگرنه هر دقیقه میخورمش. وقتی برگردم اینا رو جمع میکنم. من اصلا نمیفهمم که حمزه توی تو چی دیده. تو هیچ زیبایی خاصی نداری. نمیدونم، تو بگو. اون توی من چی دیده؟ من حمزه رو از بچگی میشناسم. واقعا؟ خیلی زود به یه چیزی علاقه‌مند میشه و خیلی زودم ازش سیر میشه. پس اون از تو کی سیر شد ها؟ بگو. با من رقابت نکن وگرنه میبازی. وای دختر، خیلی ممنونم. خیلی ممنون که تو اومدی. میدونی چیه؟ توی این خونه حوصله‌ام سر رفته بود. یعنی هر کیو میبینم با هم مهربونه و به من محبت میکنه. هیچ دعوایی نیست، هیچ مشاجره‌ای نیست، در کل هیچ هیجانی نیست. اما از اینکه تو اومدی خیلی خوشحال شدم. میدونی باید چی کار کنی؟ فقط خیلی خوب با من دعوا کن، باشه؟ خیلی خوب. خیلی خوش میگذره. خوش میگذره عزیزم، خیلی نازی. تو بهم گفته بودی خیلی خوشحالی، اما من میگم یه بار از خواهرتون بپرس که منم خوشحاله یا نه. تو برای من به سرگرمی تبدیل شدی. با فکر کردم به این من احساس آرامش دارم، چون تو همیشه توی این وحشتی که من کی قراره چه کاری انجام بدم. و وحشت تو کاملا درسته، چون هر لحظه ممکنه یه اتفاقی بیفته. میری دونه نازونی کبھی کیوں میں تم کو پکاروں آنسو بیٹھے قید پلکوں پہ کیسے ان کو عشق کیا میں نے میں ہاری میں ہاری میں ہاری عشق کیا میں نے، ہاں میں ہاری